مسکان، حتما به شوهرت بگو تو مدرسه داری درس میدی. مامان اونش سراغی ازمون نمیگیره. من چطور بهش بگم؟ اینجوری که نمیشه. چرا نمیخوای بفهمی؟ هزینه مدرسه شیراز زیاده. به فکر خودت نیستی، به فکر این بچه باش. یه صحبتی باهاش بکن. اگه بهم گفت خودت میدونی و بچه هات، اون وقت چی کار باید بکنم؟ اوه گفت که گفت. اول باهاش حرف بزن، ببین چی میگه، بعد تصمیم میگیری. اگه از کسی بفهمه تو معلم شدی، قیامت به پا میکنی. این دیگه کیه؟ من الان میرم. مامان ماشین بابا دم دره. وای پشو برو در باز کن. پشو. پسر عزیزم حالت چطوره؟ مامان بزرگ بیاین اینجا، بابام اومده. وقتی من غرورشو گذاشته کنار این همه راه اومده، زن باید چند قدم برداره. پشو برو. خودم وایس برم. پسرم شاهنواز. سلام مادر جون. علیک سلام، زنده باشی. بفرما. نه فقط اینا رو آورده بودم. بابا توی این چیه؟ توی این واسه پسرم شیره، بیسکویته، یه عالمه خوراکی دیگه. پسرم برای چایی بیارم؟ نه مادر جون هیچی، ممنون. داداشت کجاست؟ خب بالاست، الان میارمش. دلت واسه بابا تنگ شده بود داره؟ مسکان عزیزم اومده ببرتت. نیومده منو ببره، اومده بچه هاشو ببینه. مگه ندیدی؟ حتی کیف مدرسه شیراز آورده. این فقط یه بهونه است. این مرده غرور داره، به دست و پات که نمیتونه بیفته. یه بهونه پیدا کرده اومده. آفرین، شیطونو لعنت کن. اگه الان غرورتو نذاری کنار، تا آخر عمرت پایدار میمونه. بعد یاد این روزا میفتی، میگی چقدر خوب شد که با شوهرم آشتی کردم رفتم سر زندگی. برو عزیزم. من همچین کاری نمی کنم. اون روم دست بلند کرده، تحقیرم کرده. تا وقتی ازم معذرت خواهی نکنه من جایی نمیرم. پس همینجا بپوس. مردا بیشتر از این پا پیش نمیذارن. بابا خیلی دلش برات تنگ شده بود. پسرم، مادر و پسر هر دو خوابیدن. میخوای بیدارشون کنم؟ نه بذاریم بخوابن، من فردا میام. بابا میدونی مامان معلم شده؟ کی معلم شده؟ نه این که دوست مسکان روزیتا شیرازو با خودش برده بود مدرسه. وقتی رفته بود شیرازو بیاره بهش پیشنهاد کار دادن. پس یعنی نه تنها ناراحت نیست که قرار جدا بشین، سر کارم میره. نه پسرم، تو داری اشتباه میکنی. پس قضیه چیه؟ ببین پسرم، دختر من هیچ وقت اجازه نداده کسی دستش بلند کنه. دختر من خیلی مغروره و با عزت نفس، اما از طرف تو بارها خورد شده. این بار نتونست تحمل کنه. من دارم تلاش میکنم آرومش کنم، اما اون سر حرفشه. چطور تلاش کردین آرومش کنی؟ همین که شوهرت به جهنم تو برو سر کار؟ اجازه که هیچی، حتی خبرم نداده به من. تربیت شما همینه؟ پیش خواستگاره خواهر شوهرش چمدونشو جمع کرده اومده اینجا، شما هم گذاشتین راحت اینجا بمونه. آره؟ تربیت شما اینه که نوتون چند روز مدرسه نرفته.
شما به جای نگرانی برای زندگی ما مسکان رو خیلی راحت فرستادین که بره سر کار. حق نداری با مامان من اینجوری حرف بزنی یا اگه تو واسه مامانت ارزش قائلی، منم مامانم برام مهمه. تو و مادر و خواهرات همتون با عزتین، بقیه هم خاک پای شمان ها. مسکان ساکت باش، دارم حرف میزنم. تو چی فکر کردی؟ که ما اینجا از گشنگی میمیریم؟ که تو لطف میکنی و حق بچه ها تو میاری و منم به دست و پات میافتم؟ حتما مامانت اینجوری بهت گفته که وقتی پولاش تموم شد گرسنگی کشید خودش بهت زنگ میزنه و بعد منم واسه نوکری اون و دختراش بدو همراهت برمیگردم. اما داری اشتباه میکنی. من دیگه هیچی رو تحمل نمیکنم. این چرت و پرتا رو تموم کن. هرچی دلت میخواست گفتی. من از اینکه رو دست بلند کرده بودم خیلی پشیمون بودم، اما الان برو به جهنم، همینجا بپوس. واسه من سر کار میره، ببینیم چند روز میتونی اینجوری بگذرونی. این کار کردن برات خیلی گرون تموم میشه. اگه کار میتونست جای شوهر رو پر کنه، پس همه زنایی که کار میکنن مثل تو شوهراشون رو ول میکردن. مسکان، مامانم کاملا درست میگه. تو زن زندگی نیستی. آره، برو پیش همون مامانت که همه چی رو درست میگه. چرا اومدی اینجا؟ من که تو رو ول کردم که حق اونو ادا کنی. دارم میرم، اما وقتی پشیمون شدی دیگه به من زنگ نزن. شاهنواز به من گوش کن. پسرم، خواهش میکنم صبر کن. تو چی میخوای؟ اگه اون 3 کلمه رو میگفت تو چی کار میکردی؟ بگه دیگه واسم مهم نیست. تمومش کن، به خاطر خدا تمومش کن.